سلام. امروز میخوایم یه ساک پارچه‌ای خیلی ساده و خیلی زیبا با هم بدوزیم. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدید. بچه‌ها، دوخت این ساک پارچه‌ای خیلی آسونه و برای شمایی که مبتدی هستین و تازه شروع به کار کردین یه کار خیلی آسون و ساده است، اما خیلی کاربردیه. برای من دوخت ساک پارچه‌ای و آموزشش از این نظر خیلی مهمتره که دلم میخواد این ساک رو بدوزیم و موقعی که میرین خرید از این ساک استفاده کنید و کمتر از ساک‌های پلاستیکی استفاده کنید تا هم به خودمون هم به طبیعت کمک کنیم. برای این ساک پارچه‌ای اندازه هایی که لازم داریم، به 2 دیگه پارچه نیاز داریم، 50 سانتی متر در 45 سانتی متر. یه جیبم میخوام برای داخل ساک بدوزم که وقتی میرین خرید موبایلتون و کلیدتون و همینطور کیف پولتون رو بتونید توی این جیب بذارید. این ساک 2 بند داره به ابعاد 65 سانتی متر در 10 سانتی متر. میریم که با هم روی پارچه این الگومون رو بندازیم و ببریم. بچه‌ها، پارچه رو طوری رو الگو میندازیم که اول پارچه رو تا زده باشیم و ترکی پارچه روی ترکی پارچه باشه. ترکی پارچه بچه‌ها میدونید همون راستای پارچه ماست، همون طول پارچه‌مونه، همونجا که یه خورده ضخیمه، یه خورده منسجم بافته شده، اون میشه ترکی پارچه‌مون. پارچه رو الگو رو روی پارچه میندازیم و در راستای پارچه میذاریمش. با سنجاق فیکسش میکنیم. برای کناره هاش 1 تا 1.5 سانت در پهلو و پایین کارمون و در بالای کارمون 4 تا 5 سانت براش زاپاس دوخت در نظر میگیریم. میتونیم این زاپاسا رو بچه‌ها با خطکش علامت بزنیم که وقتی میخوایم ببریم خیلی برامون راحت باشه. خب وقتی میخوایم کارمون رو ببریم دستمون حتما باید روی الگو باشه، وگرنه الگو تکون میخوره، پارچه‌تون تکون میخوره و برش خوبی نخواهید داشت. بعد از اینکه دور تا دور بدنه ساکمون رو بریدیم میذاریمش کنار. دوباره پارچمون رو پهن میکنیم و بندای ساکمون رو الگوشو میندازیم و میبریم. بچه ها از خود بدنه 2 تا باید در بیاد. ببینید رو دولای پارچه گذاشتیم دیگه. برای بندها هم همینطور 2 تا بند ما باید داشته باشیم دیگه. اینو قشنگ میندازیم رو پارچه، با سنجاق فیکسش میکنیم و برای دور تا دورش 1 سانت زاپاس دوخت میذاریم. اگه دوست دارید این بند کمی باریکتر باشه بچه‌ها دیگه زاپاس دوخت بهش ندین، عیناً دور الگوتون رو ببرین، بندتون یه کمی نازکتر در میاد. خب بندارم بریدیم. حالا باید جیبی که میخوایم درست کنیم برای ساکمون هم ببریم. ما یه دونه جیب داریم، پس از یلای پارچه استفاده میکنیم. تکه الگو رو میذاریم روی پارچه، با سنجاق فیکسش میکنیم. برای پهلوها و برای پایین کارمون 1 تا 1.5 سانت بچه‌ها بس زاپاس دوخت بذاریم، ولی برای بالا 4 تا 5 سانت میتونیم زاپاس دوخت بذاریم.
بچه دوخت جیب سلیقه‌ایه. شما میتونید 2 تا جیب برای خودتون بدوزین برای ساکتون. حالا من یه دونه جیب گفتم براتون بدوزم. خب اینم از تیکه جیبمون، اینم از بندای ساکمون، اینم از بدنه ساکمون. بریم کنار چرخ بشینیم با هم بدوزیمش. خب یادتونه بهتون گفتم اتوکاری میتونه خیلی مهمتر از چرخکاری باشه یه وقتایی. خب اینم با اتو شروع میکنیم. لبه های بالایی ساکمون رو در 2 طرف 2 تا چرت میزنیم. این کار باعث میشه که ما بتونیم راحت اون 3 سانتی یا 4 سانتی که اضافه دوخت گذاشته بودیم و برگردونیم و اتو بزنیم. بچه الگومون رو خیلی با احترام جدا میکنیم و میذاریمش یه گوشه. قسمت بالای کارمون رو به اندازه 3 یا 4 سانتی که اضافه دوخت گذاشتیم برمیگردونیم و یه خط اتو میندازیم. این خط اتو انداختنا، این اتو کاریا به همون کمک میکنه که وقتی پشت چرخ میشینیم خیلی راحت کارو بدوزیم. حالا در ادامه کار میبینید که کاری که اتو شده چقدر راحت دوختش. خب یه تا میزنیم، دوباره یه تای دیگه میزنیم. برای اینکه بتونیم کار رو راحت برگردونیم. از اتوی سرد استفاده میکنیم. اتوی سرد باعث میشه کارتون سریعا پرس بشه. میبینید؟ خب حالا برش میگردونم و قشنگ روی تایی که زدم اتو میزنم. این طرف ساکمون هم بچه ها همین کارو میکنیم. یعنی هر 2 طرف ساکو باید همین کارو انجام بدیم. ببینید اینم برمیگردونیم و اتو میزنیم. بچه اگه فکر میکنید پارچتون ممکنه این اتوش یکم باز خوب نخوابه، میتونید چند تا سنجاق بهش بزنید، با سنجاق نگهش دارید. خب تا اینجای کارمون آماده شد. حالا میرسیم به تیکه جیب. تیکه جیبم دقیقا مثل بالای ساکمون میمونه. به اندازه 4 تا 5 سانتی که اضافه گذاشته بودیم برمیگردونیم. یه خط اتو اول میندازیم. اتوی سردم باعث میشه کارمون کاملا پرس بشه. چقدر هیجان انگیزه این اتوی سرد. من عاشقشم. خب یه تای دیگه میزنیم و دوباره یه اتو میزنیم و یه اتوی سردم میتونیم روش بذاریم و کار بالای جیبمون در واقع تا اینجا تموم شده. لبه های کناری کارم یه اتو میزنم. اینجوری بچه جیبم دیگه حاضر آماده است. یعنی بدون هیچ دردسری میبرم روی ساک وصلش میکنم. هر 2 طرف کار اتو میزنم. اصلا اگه اتو نباشه من به هیچ وجه نمیتونم خیاطی کنم. پایین کارم همینطور. مرسی اتوی سرد. خب اینم از جیبمون که الان حاضر آماده است. میرسیم به بندای ساکمون. بچه یادتون باشه تا زمانی که نخواستین اتو بزن یا تا زمانی که پشت چرخ نخواستین بشینید یهو الگوها رو سوا نکنید از کارتون. اونجوری گم میکنید، نمیدونید که چی به چی بوده، کجای کار باید چه کاری انجام بدید.
خب کناره های بند رو به اندازه 1 سانت که زاپاس گذاشته بودیم برمیگردونیم و یه اتو میزنیم. هر دو طرف کارو به همین شکل اتو میزنیم. بچه این یک روش از دوخت این بنده. حالا تو این ویدیو من این شکلی به شما یاد دادم. حالا تو ویدیوهای دیگه اگه یه روزی یه ساک دیگه دوختیم یا یه کیفای برای بیرون دوختیم، حتما یه مدل بند دیگه هم به شما یاد میدم. خب ببینید 2 تا قسمتی رو که تا کرده بودیم و روی هم آوردیم و قشنگ روی هم میذاریم و اتو بهش میزنیم. بچه دقت بکنید این 2 تا قسمت قشنگ روی هم وایسه. حالا یه اتوی مرتب بهش میزنم. میبینید انگار کار رو دوختیم داریم اتو میزنیم. اصلا انگار کار تموم شده است. من خودم کیف میکنم وقتی اتو میزنم کارامو. عالی شده، عالی شده. خب اینی که بندم که همینطور. همون 2 تا 1 سانت رو برمیگردونیم، اتو میزنیم. بعد 2 تا تیکه رو روی هم میذاریم و مثل بند قبلی درستش میکنیم. خب حالا اومدیم سر وقت دوخت. باید لبه جیب و 2 تا بندا رو بدوزیم. اول لبه جیب رو میدوزیم. بچه ببینید همین قسمتی رو که تا کردم شروع میکنم به دوخت. سوزن توی کار، 2 تا نخامم که پشت پایه است، یه سرقایمی میزنم، یعنی یه رفت و برگشت کوچولو میزنم که کارم سفت بشه. نخ اضافه هم از پشت همون اول کار میچینم. من خیلی بدم میاد که توی کارم نخ باشه. خب این از لبه جیبمون که حاضر شد. حالا بندا. ببینید این 2 تا قسمتی که باز هستش و با اتو رو هم دیگه فیکس کردیم و نگاه کنید اینجا رو میذارم روی هم و از بالا شروع میکنم به دوختن. بچه‌ها میتونید سنجاق بزنید کارتون رو از بالا تا پایین، چند تا سنجاق بزنید که راحت دوخته بشه. ولی چون کار اتو شده است خیلی راحت دوختش. حالا اگه باز شما نتونید سنجاق بزنید. ببینید 2 تا کاری که بازه رو قشنگ میذارم رو هم، از بالا شروع میکنم به دوختن. اینو یه دوخت نیش میزنم. دوخت نیش رو تو ویدیوهای قبلی بهتون آموزش دادم. خب به همین راحتی از بالا شروع میکنم به دوختن تا پایین کار. فقط مواظب هستم که 2 تا درس قشنگ روی هم قرار بگیره و یه دوخت تمیز بخوره. خب این کارم همینطور. بچه یه نکته اینجا بهتون بگم. وقتی میخوایم یه تیکه مستطیل رو دلا کنیم و بذاریم رو هم بدوزیم مثل این بند، همیشه یادتون باشه تیکه روی رو اندازه 2 میل بریم بالاتر، بعد شروع کنید به دوختن. ببینید این 2 میل تیکه روی من 2 میل بردمش بالاتر، بعد دارم میدوزمش. این کار باعث میشه که این دوخت بندمون خیلی صاف و منظم باشه، کار پیچ نخوره، آخر کار چیزی هم اضافه نیاریم. همیشه هم دستتون باید بچه هم اول کار هم یه طرف پشت کار باشه، یه دستتونم روی کار باشه.
یعنی نباید همینجوری بدوزینش، باید کارو نگه دارین و بدوزین. به اصطلاح کارو ول نکنید، قشنگ بدوزینش. همچین با عشق بدوزین. فکر نکنید حالا یه ساک پارچه‌ای ساده است. نه، مهمه که خیلی این کار تمیز بشه. خب حالا میایم اون طرف کارو که دولای بسته بودن، یه دوخت نیش میزنیم. بچه اگه تکنیک دوخت نیش یادتون نیومد که چجوری بهتون گفته بودم بدوزین، میتونید بالای همین ویدیو این قسمت تکنیک دوخت رو کلیک کنید. خب ما الان 2 تا بندا رو داریم میدوزیم و این آخرین درزیه که از بند رو باید بدوزیم. خب کارا که تموم شد، 2 تا بندا رو میذارم روی هم. ببینید اول کار رو، انتهای کار رو قشنگ ببینید بندا رو روی هم پهن میکنم. اول کار، آخر کار رو یه خورده آرایشش میکنم. میبینید اون اضافه‌ای که ممکنه روی اول کار باشه یا انتهای کار باشه اونو میچینمش. حتی اگه من 1 سانت کوتاه بشه اصلا مهم نیست، ولی مهمه که 2 تا بندا کاملا میزون باشه و تمیز. خب بچه‌ها ببینید این روی کار منه. کارمو تا میزنم، وسط کارمو پیدا میکنم. وسط کارمو با دست یا با ناخن یه خط میندازم. میتونید با اتو هم این کار انجام بدین. میخوام جیبو روی کارم بدوزم. اول ویدیو بهتون گفتم میخوام داخل کار جیب بدوزم، ولی الان تصمیم گرفتم که جیبو روی کار بدوزم. ببینید یه خط با دستم انداختم. میتونید با سانتیمتر علامت بزنید، میتونید با اتو این کار رو انجام بدید. مهم اینه که وسط کارتون رو پیدا کنید. خب جیبم همین کارو میکنم، تا میزنم، یه خط با دست یا با ناخن میندازم. میبینید بچه‌ها یه خطی افتاده، حالا خودش شاید نور افتاده خوب متوجه نشید. این 2 تا خطا رو روی هم میذارم، یعنی وسط کارم، وسط جیبم روی وسط کارم باشه. از لبه کار من 6 سانت میام پایین و جیبو فیکس میکنم. شما میتونید 7 سانت بیاین، 8 سانت بیاین، هر چقدر که دوست دارین، هر جایی که دلتون میخواد میتونید این جیبو بذارین. من حالا فکر کردم شاید 6 سانت عدد مناسبی باشه. جیبو رو کار فیکس میکنم که تکون نخوره، که بتونم راحت بدوزمش. میبینید الان دور کارو اتو زدم، چقدر تمیز و مرتب وایساده. حالا وقتی فیکس شد از بالا شروع میکنم، دور تا دور کارمو میدوزم. یه نکته تو این دوخت این کار وجود داره بچه‌ها، یه خورده به این موضوع دقت کنید. از بالای سرقایمی میزنم، قشنگ با دستم کارو باز نگه میدارم که چروک نشه، کارم خراب نشه، جیبم چی نیفته روش. میام به گوشه کار که میخوام برسم یکم آرومتر میدوزم. وقتی به گوشه کار میرسم طوری چرخمو هدایت میکنم که دقیقا سر گوشه سوزنم توی کار باشه، یعنی سوزن به سمت پایین باشه، پایه چرخمو بلند میکنم و کارمو میچرخونم. حالا ادامه کارو میدوزم. دقیقا تو اون گوشم همین کارو میخوام بکنم. ببینید کار میرسه به گوشه، سوزن داخل کار، پایین، پایه‌مو بلند میکنم
کارو میچرخونم، مواظب هستم تیکه هایی هم که اتو زده بودم از کنار درز بیرون نزنه و کارو تا انتها چرخ میکنم. اول و آخر کارم حتما سرقائمی. خب اینم شد از جیب ما. خیلی تر و تمیز میتونم یه اتو هم بذارم که خیلی مرتب بشه. این پشت کارمونه. بچه ببینید پشت کارم خیلی تمیز شده. من با نخ رنگی دوختم که شما متوجه بشید. خب حالا میخوایم بند ساکمون رو علامتش رو بزنیم. کار رو از بالا تا میزنم، وسط کار رو پیدا میکنم، از وسط ساکم 7 سانت میام این ورتر رو یه علامت میزنم. اینو با یه سنجاق مشخص میکنم. خب ببینید همینو برمیگردونم، سنجاق اون طرفی هم میزنم. یعنی الان شده 14 سانت از مرکز به دو طرف فاصله داره. این فاصله بندامونه. بند دوخته شده و آماده شدهمونو میذاریم اینجا. بچه دقیقاً از جایی که سنجاق زدم همونجا که علامت زدم و بندو میذارم. فقط حواستون باشه بندو در راستا بذارید و بندتون پیچ نخوره. ببینید این قسمتی که نزدیک به مرکز همین میچرخه میاد این برم نزدیک به مرکزه. یعنی بندتون برعکس نشه. اینم با سنجاق قشنگ فیکسش میکنم تا قسمتی از کارمون آماده بشه. خب این تا اینجا میبینید؟ حالا اون طرف ساکم دقیقاً میذارم روی هم. دیگه نمیام دوباره هی اندازه بزنم بچه‌ها. از دو طرف، از دو تا پهلو کارو میزون میکنم و بندا رو دقیقاً جای قرار میدم که در امتداد بند اون طرف ساک منه. اینجوری کارم خیلی مرتب در میاد و اصلا این ور اون ور نمیشه دیگه بندا. فقط حواستون باشه وقتی میخواید بند اون طرف هم وصل کنید بندتون نپیچه. ببینید قشنگ در همون خطی که نزدیک به مرکزه اون طرف هم باید همون طرف درز باشه. در راستای بند اون طرف ساکم دوباره سنجاق میزنم. خب اینم از این. اما حالا اینو نمیدوزیم، فقط اینو علامت زدیم و نگهش میداریم. حالا میخوایم درزای پهلومون رو بدوزیم. بچه ها درز پهلومون رو میخوایم یه دونه درز دوبل بدوزیم. درز دوبل رو باید از رو بدوزیم. درز دوبل یک تکنیک دوخته. پس باید کارمون به رو باشه. به جای اینکه به پشت بخوایم بدوزیم باید کار به رو باشه. ببینید جیب ما به روه. خب دو تا پهلوها رو با هم میگیریم. این قسمتی که بچه ها اتو زده بودیم به سمت داخل اونو به سمت بیرون درش میاریم و از بالا از روی کار به فاصله 2 سانت از لبه پارچه شروع به دوخت میکنیم. پس یه دوخت ساده از بالا میزنیم تا پایین. بچه این خیلی تکنیک قشنگه این دوخت دوبل. حتما بغل شربالیاتون دیدین. وقتی دوختمش بچه ببینید چه کار میخوام بکنم. یکی از درزا رو میخوام سبکش کنم. سبک کردن درز البته فقط یکی از درزها رو یعنی که بخوام یعنی کمش کنم. پس یکی از درزای من میشه 1 سانتش رو میچینم فقط نیم سانتش میمونه. یه درزم همون 2 سانت هنوز مونده. میبینید فقط یکی از درزا رو بچه‌ها کم میکنم. یکیش 2 سانت یکی نیم سانت. خب الان کارو باز میکنم. ببینید اون درزی که بزرگتره اول یه تا میزنم دوباره یه تای دیگه میزنم روی کار و روی کار چرخ میکنم. پس ببینید چه شد. درزو اول یه دونه تا میزنم یه تای دیگه روی کار چرخ میشه.
این ور کار من 2 تا چرخ از رو شما میبینید، انگار 2 تا درز دوختم. اینو بهش میگیم دوخت دوبل یا دوخت بغل شلوار لیامون که همین مدله، بهش میگیم دوخت دوبل. یادتون باشه فقط همین یه درز پهلو رو اول بدوزیم. بذارین کار باز باشه، شما راحت چرخ کنید، راحت اتو کنید. اینو که دوختیم بعد میریم درز دوم پهلو رو میدوزیم. ببینید چقدر کار تمیزه، دیگه هیچ جام ریش ریش نیست. خیلی تمیز و مرتبه، هر دو طرفش تمیز در میاد. حالا اون طرف بچه‌ها تاکید میکنم حتما بادم از رو باید بدوزین کارتون رو. ببینید این پشت کارتونه، خط اتو رو باز میکنید و کار دوباره از رو به فاصله 2 سانت از لبه پارچه میدوزید. ببینید چقدر تاکید میکنم، میگم این روی کار، اشتباه نکنید. پس اول یه درز 2 سانتی از بالا میدوزیم تا پایین. و دقیقاً مثل همون طرف یکی از درزا رو سبک میکنیم، یعنی یه دونه از درزا رو نیم سانت از لبه دوخت میذارم و 1 سانت تقریبا میچینمش. اما درز پایینی، ببینید بچه‌ها فقط هم یه درز دارم میبرم، ولی درز پایینی همون 2 سانته. ببخشید من باید از این طرف ببرم چون این ور را دستم و اون ور برام سخت بود. خب دوباره مثل همون ور اول یه تا میزنم، بعد برش میگردونم و چرخ دومو میدوزم. این کار باعث میشه که شما دیگه نیاز به سردوز نداشته باشید و کارتون خیلی تمیز و خوب در بیاد. خب 2 تا درزا رو دوختیم، خیلی تمیز و مرتب میتونیم اتو بهش بزنیم و حالا بریم پایین کارمون رو بدوزیم. بچه کار رو برمیگردونیم به پشت، حالا دیگه به پشت میدوزیم. از یه پهلو به یه پهلوی دیگه میدوزیم. بچه اگه پارچتون ضخیم بود فقط یه درز 2 سانتی از پایین میدوزین، از اول تا انتها، یعنی از این پهلو تا اون پهلو یه درز 2 سانتی. بعد اونو لبش رو سردوز میزنید یا اگه چرخ گلدوزی دارید میتونید باهاش 7 و 8 بزنید. این یک روش که الان براتون میدوزم، ولی بعد اینو میشکافم یه روش دیگه براتون میدوزمش. ببینید فقط یه درز 2 سانتی هم به همین شکل و سر کارم یا سردوز میزنید یا 7 و 8. خب این در صورتیه که کار شما خیلی ضخیم باشه و چاره‌ای نداشته باشید. ولی اگه ضخیم که بود هیچی، همون روشی که به شما گفتم، فقط یه خط میدوزید. ولی اگه نه، مثل پارچه من نازک بود، 2 تا تا میزنید کارتونو و اونو چرخ میکنید. میتونید بچه ها اتو هم اول بزنید که راحت تر باشه براتون، بعد چرخ کنید.
سر کار اول یه سرقایمی بزنید، بعد قشنگ از این پهلو شروع کنید تا پهلوی دیگه. ببینید 2 تا هر 2 تا پارچه رو با هم تا میزنم، چون پارچه من کمی نازکه. البته پارچه محکمیه ولی خب جنسش نازکه. ببینید انتهای کار رو با دستم قشنگ تا میزنم و سفت نگه میدارم، بعد چرخ میکنم. میبینید این کار باعث میشه خیلی راحت چرخ کنم و هیچی اون ته اضافه نیارم. ببینید خیلی تر و تمیز، هر 2 طرف کار خیلی شیک میشه، هیچ ریشی هم نیست، خیلی هم تمیز در میاد. خب دیگه تموم شد. الان میرسیم به قسمت آخر کار که بندا رو میخوایم بدوزیم. کارو برمیگردونم، چون کارو تا زدیم بچه‌ها ببینید خیلی کار آسونه. کارو به رو میکنم، بندا هنوز به سمت داخل کیفه و از یکی از درزها شروع میکنم به دوختن. ببینید این اتو چقدر به من کمک میکنه. نیازی نیست که بچه‌ها حتما از خود پهلو بدوزیم، یکم برین اون برتر، چون این روی درز پهلو یکم ضخامت داره، شاید اولش دوختش سخت باشه. یکم از عقب‌تر شروع میکنم به دوختن. خب یه سرقایمی میزنم. ببینید چی کار میکنم. هنوز بندا به سمت داخل کیفه. یکی یکی سنجاقامو باز میکنم و شروع میکنم به دوختن. نگران نباشین، قراره این بندا بعداً بیاد به سمت بالا. این نوع دوخت باعث میشه که بند ساکای پارچه‌ایمون خیلی محکم باشه و به این راحتی باز نشه و پاره نشه. خواهش میکنم این ساکای پارچه‌ای رو بدوزین، تو رنگای مختلف برای خودتون نگه دارین و هر وقت میرین خرید از این ساکای پارچه استفاده کنید و سعی کنید کمتر از نایلون استفاده کنید، از ساکای نایلونی استفاده کنید. این کار خیلی خیلی خوبه. من خودم خیلی دوست دارم و همیشه این کار رو میکنم. وقتی هم که ازش استفاده میکنم بعد از هر خرید خب یه دفعه میشورمش، آویزون میکنم، خشک میشه و دوباره میتونم ازش استفاده کنم و بارها و بارها میتونم ازش استفاده کنم. خب حالا ببینید دوباره میایم به قسمت لبه کارمون رو شروع میکنیم به دوختن. الان بندها رو به سمت بالا میذاریم و یه دوخت بهش میزنیم. ببینید الان دیگه بندامون اومده به سمت بالا. اگه نگران بودین که بندا چجوری میخواد بیاد بالا، ببینید این شکلی. میبینید این بندا که کاملا محکمه. شما اگه 20 کیلو هم حتی بار توی این ساکا بذارید هیچ اتفاقی براش نمیافته. میتونید از پارچه‌های رنگی خیلی شاد استفاده کنید، میتونید روش تیکه دوزی کنید، میتونید خودتون روی پارچه‌ها یه سری کارهایی رو انجام بدید که کارتون جذاب بشه. من فقط خواستم شما روش دوخت این ساک رو یاد بگیرید، بعد دیگه اون به سلیقه شماست که قراره چه جور ساکی رو بدوزید. خوشحال میشم که این ساکایی که میدوزین و عکسش رو من بگیرین و بفرستین بچه‌ها. منم حتما اون رو تو پیج میذارم تا دوستای دیگه‌تون ببینن. خب ساک پارچه مام تموم شد. یه ساک پارچه ساده ولی با کاربرد بالا. امیدوارم که این دوخت این ساک آموزشش و دوختش برای شما مفید باشه و حتما عکس ساکای پارچه‌ایتون رو برای من بفرستید. خب دوستان خوبم، ساک پارچه‌ایمون تموم شد. من براتون یه پاپیونم روی جیبش دوختم که ببینید لذتش رو ببرین. این یه ساک پارچه ساده بود اما تکنیک دوخت دوبلو بهتون اینجا یاد دادم. در کنارش بچه‌ها یه دونه کیف دیگه هم دوخته بودم، یه ساک پارچه‌ای دیگه. این از پارچه متخال دوختم که پارچه ارزونیه و قیمتش خیلی پایینه و خیلی هم جنس سبکی داره. من برای اینکه این پارچه ببینید دقیقاً این شکلیه،
یه پارچه ساده است. برای که این از سادگی درش بیارم رفتم روی کار رو با دوختای ساده رنگی فقط دوختمش. این خودش یه جذابیتی به کار میده. دوست دارم که از این چیزا ایده بگیرین و تو ساک‌های پارچه‌ایتون استفاده کنید. ساک‌های پارچه‌ای بدوزین، عکساشو برام بفرستین تا من اون عکس‌ها رو به دوستاتونم نشون بدم. مرسی که امروز همراه من بودین. تا دیداری دیگر، بدرود.